امشب در 24 ترامپ میگه برای جمهوری اسلامی توافقی در کار نیست، فقط تسلیم بی‌قید و شرط. رئیس جمهوری آمریکا میگه جمهوری اسلامی دیگر قدرتمند نیست و رهبر آینده ایران باید با آمریکا و اسرائیل رفتار مناسبی داشته باشه. بمباران مخفیگاه زیرزمینی علی خامنه‌ای در تهران با 50 جنگنده. بعضی منابع از کشته شدن علیاصغر حجازی قائم مقام دفتر خامنه‌ای خبر میده. و تاکید صدر اعظم آلمان بر حق مردم ایران برای تعیین سرنوشت. مرتز میگه برلین امیدوار دولتی کارآمد و مستقل سر کار بیاد. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. این یک خبر فوری است. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. خبری فوری داریم. دقایق پیش کارولین لویت سخنگوی کاخ سفید گفت عملیات علیه جمهوری اسلامی طی 4 تا 6 هفته آینده به پایان خواهد رسید. خانم لویت همینطور گفته آمریکا در مسیر کنترل حریم هوایی ایران پیشرفت خوبی داشته. او گفته که در حال حاضر چند شخصند که برای رهبری در ایران اعلام آمادگی کردند. رئیس جمهوری آمریکا هم ساعتی پیش گفت هیچ توافقی با جمهوری اسلامی جز تسلیم بی قید و شرط وجود نداره. دونالد ترامپ گفته جمهوری اسلامی دیگه مثل یک هفته پیش قدرتمند نیست و به شدت خنثی شده. به گفته ترامپ انتخاب رهبر جدید برای ایران دشوار نیست و تاکید کرده رهبری آینده باید با آمریکا و اسرائیل رفتار مناسبی داشته باشه، حتی اگر این کشور لزوما دموکراتیک نباشه. بنا به گزارش‌ها در اسرائیل علیاصغر حجازی قائم مقام دفتر علی خامنه‌ای احتمالاً در حمله اسرائیل کشته شده. پیش از این سخنگوی ارتش اسرائیل از حمله سنگین به مخفیگاه زیرزمینی علی خامنه‌ای که مورد استفاده مقامات ارشد جمهوری اسلامی بود خبر داده. ارتش اسرائیل میگه ارزیابی‌های اولیه نشون میده مقامات ارشد جمهوری اسلامی در این پناهگاه حضور داشتند. همکارانم رضا محدث از اورشلیم و سمیرا قرایی از استودیوی ما در واشنگتن به ما پیوستن. سمیرا با تو شروع می‌کنم. حرفای آقای ترامپ بسیار مهم هست. میگه که چندین رهبر آماده گرفتن موقعیت در ایران هستند و او براش حتی اهمیتی نداره اگر رهبری مذهبی باشه به شرط اینکه با اسرائیل و آمریکا روابطی حسنه داشته باشه. این صحبت‌ها رو آقای ترامپ در گفتگو با خانم دانا بش از تلویزیون CNN انجام داده. یک گفتگو تلفنی با او انجام داده که اینها رو میگه راجع به رهبری در آینده، راجع به شرایط فعلی در داخل ایران، عملیات نظامی. قبل از اون آقای ترامپ آمد چند خطی رو در ترو سوشال منتشر کرد. اونجا هم راجع به رهبر یا رهبران صحبت کرد. کلمه لیدر رو نوشت، توی پرانتز اسی رو اضافه کرد که اون کلمه رهبر رو جمع می‌بست، به این معنا که الزاماً ما راجع به یک نفر یا الزاماً راجع به چند نفر صحبت نمی‌کنیم. آقای ترامپ دوست داره، ترجیح میده در این روزها همه رو در این شرایط سردرگمی نگه داره. ما دقیق نمیدونیم که اون چیزی که در ذهن اینها داره میگذره آیا مد نظرشون یک نفره یا چند نفر. خانم لویت همین الان فکر کنم هنوز داره جلوی کاخ سفید با خبرنگاران صحبت میکنه. او میگه ما چندین نفر رو الان داریم رصد میکنیم، مد نظر داریم و داریم روش کار میکنیم، داریم بهش فکر میکنیم. اما برگردم به CNN و گفتگویی که انجام داده. اونجا میگه که آسان انتخاب رهبر در داخل ایران یک چیزی شبیه ونزوئلا خواهد بود. کار پیچیده‌ای نیست و خب ما میدونیم که شرط ونزوئلا چه هست. سر دولت برداشته شد، نفر دوم همچنان داره کار میکنه، با ایالات متحده به زعم و به گفته آقای ترامپ رابطه خوبی داره. آقای ترامپ چندین بار اینجا و آنجا راجع به ونزوئلا صحبت کرده، ولی میدونیم که عملیات‌هایی که ایالات متحده داره در خاک ایران انجام میده صرفاً محدود به یک عملیات 2 ساعته و برداشتن سر دولت نبوده و این عملیات ها همچنان ادامه داشته. در رده‌های مختلف رهبران و افراد مختلف رو حذف کردن. یک بار هم در کاخ سفید فکر می‌کنم وقتی با آقای مرتز نشسته بود گفتش که رهبر برداشته شد، بعد لایه دوم ما بین اونها به فکر رهبر بودیم، اونها هم حذف شدن، لایه سوم اونها هم حذف شدن، کم کم به جایی میرسیم که اصلا کسی رو ما دیگه اونجا نمیشناسیم. همه این صحبت‌ها شده. نکته مهمی که الان CNN
داره اون رو سرخط خبر میکنه و روش پافشاری داره میکنه، این بحث مذهبی بودن و دموکراتیک نبودن دولت آتیست. خانم بش ازش پرسیده که اگر که یک رهبر مذهبی باشه باهاش همکاری میکنی؟ میگه بله، من با آدمای مذهبی زیادی در سرتاسر دنیا که رئیس دولت هستن دارم کار میکنم. مسئلهش مسئله مذهبی نیست. اون هم برداشتی که ایالات متحده از مذهبی بودن داره با اون چیزی که ما در ایران مثلا آخوندها رو به عنوان نماینده مذهب معرفی میکنیم بسیار متفاوته. در جای دیگه راجع به دموکراتیک بودن دولت میگه که بحث اینه که اینها کسی رو بگذارن، کسی رهبر بشه که با ایالات متحده و اسرائیل رابطه خوبی داشته باشه، با کشورهای منطقه رابطه خوبی داشته باشه، با مردم خودش رابطه فیر، رابطه منصفانه داشته باشه و به دنبال اینها میگردن. اینها بحثایی است که امروز مطرح شده در ترو سوشال. همون رهبر یا رهبران رو بهش اشاره کردم، میگه یک رهبر یا رهبران فوق‌العاده انتخاب بشن و ایران مجدداً به عظمت قبلی برگرده. ما دوباره برمیگردیم با باقی کشورها ایران رو میسازیم. الان در شرایط خوبی نیست. اینها هم در ترو سوشال بهش اشاره کرده. و خانم لویت هم که گفتم الان داره صحبت میکنه، اون هم یک نکته در خور توجهی داشت. این بحث بازه زمانی جنگ هست که چقدر به طول میانجامه، اینها چطور پراجکت کردن، چه پیش بینی کردن برای عملیاتی که آغاز کردن. در ابتدای امر از آقای ترامپ راجع به 4 هفته شنیده بودیم، 4 هفته تا 5 هفته. خانم لویت این رو یک بازه 1 ماهه تا 1 ماه و نیمه داره توصیف میکنه. 4 هفته تا 6 هفته. ما چند ساعت دیگه 1 هفته رو تمام میکنیم از زمانی که عملیات ایالات متحده اسرائیل آغاز شده. خانم لویت میگه 4 تا 6 هفته دیگه ادامه خواهد داشت. ایالات متحده هزینه هایی که الان داره متقبل میشه به نظر میرسه که چندان براشون اهمیت نداره. بحث بنزین هست. آقای ترامپ گفته که این افزایش بنزین اینجا در خانه موقتی است، اهمیتی نداره. بعدتر ممکنه که حتی از قبل از جنگ هم قیمت بنزین اینجا بیاد پایین‌تر. و این آخرین صحبت‌هایی که آقای ترامپ فردا انجام داده. و رضا اونجا در اسرائیل مقامات دارن جزئیات بیشتری میدن در مورد حمله به مقر علی خامنه‌ای. درسته، همینطوره. صبح ما تصاویر بسیار زیادی داشتیم از مخاطبان ایران اینترنشنال در شبکه‌های اجتماعی که نگاه می‌کردیم. فرداد می‌دیدیم تصاویر بسیار زیادی از انفجارهای بسیار گسترده در اون منطقه می‌بینیم. بعد از اون دیدیم که ارتش اسرائیل بیانیه‌ای منتشر کرد و گفتش که با 50 جنگنده بیش از 100 بمب سنگرشکن رو به اون منطقه، در حقیقت مخفیگاه رهبر کشته شده جمهوری اسلامی علی خامنه‌ای، پرتاب کرده. نقشه هایی که ارتش اسرائیل، در حقیقت اون گرافیک تصویرسازی شده ای که ارتش اسرائیل اون رو منتشر کرده و نمایش داده، نشون میده که در عمق 10 متری زیر زمین هست. جایی هستش که فرداد درهای مختلفی داشته، ورودی‌های مختلفی داشته، اتاق‌های مختلفی داشته و طراحی شده بوده از قضا برای اینکه در مواقع اضطراری مثل چنین روزی، در مواقع اضطرار، نیروهای امنیتی، مقام‌های ارشد جمهوری اسلامی اونجا جمع بشن، فرماندهی جنگ رو از اونجا به عهده بگیرن. و اونطور که حالا برآورد میشه، تخمین زده میشه، اونجوری که ارتش اسرائیل البته گفته داره جزئیات رو بررسی میکنه، این هستش که برخی از مقامات ارشد حکومتی و البته نظامی جمهوری اسلامی هم در زمان بمباران که اوایل صبح امروز، بامداد امروز بوده، در اونجا حضور داشتن. موج 15 حملاتی هم داشتیم فرداد در تهران که عصر امروز انجام شد. بلافاصله بعد از اعلام این آغاز این موج حملات، ارتش اسرائیل گفتش که یک هدف رو بر اساس اطلاعات ارتش و بر یک در حقیقت هدفگیری دقیق مورد اصابت قرار داده. بعد از اون خبرنگار ارتش در بخش ارتش در نشریه تایمز اسرائیل اعلام کردش که هدف این حملات علی اصغر حجازی بوده، قائم مقام دفتر علی خامنه‌ای، رهبر پیشین جمهوری اسلامی، که گفته که این در این حملات کشته شده. فردی هست که شاید در خیابان اگر آدم‌های عادی او را ببینن نمیشناسن، اما بسیار پرنفوذ بود. در دفتر علی خامنه‌ای سالها اونجا حضور داشت. اگر اشتباه نکنم از سال 1368 معاون امنیتی دفتر بیت علی خامنه‌ای شده بود و این روندی بود که امروز اتفاق افتاد. ارتش اسرائیل در ساعت گذشته هم فرداد 3 تا گزارش مختلف منتشر کرده. یکی
یکی در مورد عملیاتی است که در 7 روز گذشته انجام داده. گفته که 6500 بمب در آسمان ایران، یعنی بر روی اهداف مختلف در ایران فرود اومده. در مجموع 2500 سورتی پرواز انجام شده، پروازهای رفت و برگشت از اسرائیل به ایران و همچنین برگشت به اون، و همچنین گفته که اهداف حکومت در تهران تأسیسات تولید تسلیحات در ایران رو در سرتاسر ایران هدف قرار داده. همچنین در غرب ایران هم گزارش‌هایی داشتیم مبنی بر حملات مختلف. اون رو هم ارتش اسرائیل گفته که 400 هدف نظامی، سکوهای پرتاب موشک بالستیک و انبارهای نگهداری پهپاد رو مورد هدف قرار داده. کانال 12 تلویزیون اسرائیل دقایقی پیش اعلام کرد که بیش از نزدیک به 75% در حقیقت توان موشکی جمهوری اسلامی نابود شده. و در پایان این رو هم بگم که در آخرین گزارشش ارتش اسرائیل گفته که مقر سپاه پاسداران انقلاب اسلامی، مقر نیروی هوایی سپاه پاسداران رو در ضاحیه بیروت ساعتی پیش هدف قرار داده. ممنونم از هر دوی شما، رضا محدث در اورشلیم و سمیرا قرایی در واشنگتن. در همین حال تد کروز سناتور جمهوری‌خواه در گفتگو با نگار مجتهدی، خبرنگار ایران اینترنشنال، گفته هدف کارزار نظامی آمریکا و اسرائیل حذف جمهوری اسلامی از قدرت و کاهش توانایی تهران برای ترور یا آسیب رساندن به همسایگانشه. تد کروز گفته این رژیم باید از قدرت کنار گذاشته بشه. برکنار کردن حکومتی که به دنبال کشتن آمریکایی هاست کاملا در راستای منافع ایالات متحده است و باید تاکید کنم که این موضوع به همان اندازه در راستای منافع مردم ایران نیز هست. جمعیتی حدود 92 میلیون نفر که 47 سال زیر سایه استبداد و سرکوب زندگی کردند. به باور من آزادی اکنون در آستانه دره و میتونیم اون رو در برابر خودمون ببینیم. امید معماریان، تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان از دیترویت، و فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ما هستند. ممنونم از هر دوی شما. آقای معماریان، به نظر میسه که دیگه این که آیا ایالات متحده دنبال تغییر رژیم هست یا نه از سوالها حذف شده. ظاهرا این گونه هست، ایالات متحده به جد دنبال تغییر رژیم یا یک تغییر ماهوی بسیار معنادار در داخل حکومت فعلی ایرانه. اما اینکه مرحله بعدی چطور خواهد بود الان سوالهای زیادی درش مطرحه، به خصوص با همین مصاحبه اخیر دانبش با آقای ترامپ. کاملا همینطور هست. در طی روزهای گذشته ما اساسا دیدیم که چارچوب مفهومی این جنگ هم عوض شده. یعنی در اول جنگ بحث این بود که جمهوری اسلامی برنامه هسته‌ای داره، برنامه موشکی داره، گروه نیابتی داره و اینا مشکل ساز هست و تا مثلا ما خیالمون راحت نشه که به هیچ عنوان نمیتونه که به سلاح اتمی دست پیدا بکنه، ما این جنگ رو تموم نمی‌کنیم. در طی روزهای بعد از اون آقای ترامپ حتی رفتن به سمت چارچوب مفهومیش به این معنی که گفتن اساسا یک جنگ تمدنی هستش و بردن چارچوب جنگ رو به اول انقلاب، مسئله گروگانگیری و مرگ بر آمریکا گفتن در طی 47 سال گذشته و اساسا یک ابعاد جدیدی رو برای این جنگ باز کردن از نظر مفهومی و از نظر توجیه که چرا داره جنگ انجام میشه و اساسا از این صحبت میکنن که اصلا ما جنگ رو آغاز نکردیم. الان بحثی که بسیار از جمهوری خواهان میکنن در شبکه‌های تلویزیونی آمریکا یا خود آقای ترامپ مطرح میکنه این هستش که ما این جنگ رو شروع نکردیم، این جنگ رو جمهوری اسلامی شروع کرده، 47 سال پیش ما داریم تمومش میکنیم. بنابراین با چارچوب بندی که آقای ترامپ، اعضای کاخ سفید و جمهوری خواهان دارن مطرح میکنن، مسئله بحث تغییر رژیم به نظر میرسه که برنامه اصلی ایالات متحده هستش و ما بسیار فاصله گرفتیم. یعنی شیفت کاملا بسیار جدی هست از دهه‌ها سیاست بازدارندگی، اینکه فقط بخوام که ایران رو محدود بکنن، مهار بکنن، کاملا کنار گذاشته شده و همونطور که شما اشاره کردین الان بحث تغییر رژیم هست و بحث‌های متعدد در خصوص اینکه آینده چی خواهد بود، دموکراتیک باشه نباشه، با کی مذاکره. هنوز به نظرم چون در قسمت اولی برنامه هستیم لحظاتی از دست دادیم شما را آقای معماریان، ادامه بدید. بله. نکته آخر این بود که حرفای زیادی میشنویم از آقای ترامپ در خصوص اینکه آینده ایران چه خواهد بود، رهبر آینده ایران چه کسی است و چه جوری اداره خواهد شد. اینها ما هنوز در مرحله اول هستیم و نمیشه این حرفا رو زیاد جدی گرفت. آقای در دیترویت هم هشدار امنیتی به نظر دارید. آقای ندیمی، از جبهه جنگ اوضاع چطور دیده میشه؟ الان میبینیم که جمهوری اسلامی از
بمب‌های موسوم به خوشه‌ای در اسرائیل استفاده کرده که برخلاف قوانین بین‌المللی، هرچند نه جمهوری اسلامی نه اسرائیل امضا کننده این توافق نیستند. در جبهه داخل ایران هم به نظر میرسه که حملات به شدت بالا گرفته در مقایسه حتی با روزهای اول جنگ. بله، عملیات هوایی با شدت هرچه تمامتر و با یک آهنگ افزایشی همچنان ادامه داره. نیروی هوایی آمریکا و نیروی هوایی اسرائیل با یک هماهنگی واقعا مثال زدنی به قول خود آقایون در ایران دارن این کار رو انجام میدن و بسیار هماهنگی بالایی دارن و گاهی اوقات تقسیم مسئولیت هست، گاهی اوقات تقسیم جغرافیایی هست و هر زمان که نیاز باشه از همدیگه پشتیبانی انجام میدن. اینجا به نظر من یک عامل خیلی تعیین کننده توان سوخت‌رسانی نیروی هوایی آمریکا است که این فرصت رو میده که هواپیماهای جنگنده زمان زیادی رو روی آسمان ایران و روی منطقه هدف پرواز ادامه بدن و با حد اکثر ظرفیت بمب خودشون پرواز بکنن و بیشترین ضربه رو در هر سورتی وارد بکنن. این به نظر من یک نکته بسیار کلیدی در مقایسه با جنگ 12 روزه بود و اینکه توان فرماندهی و کنترل همینطور اطلاعات دو کشور با هم جمع شده و ما می‌بینیم که بسیار موثر داره عمل میکنه. ساختمان‌های مرکز امنیتی، مرکز نظامی، مرکز صنعتی مربوط به صنایع نظامی با دقت خیلی زیادی از بین میره. البته خب خیلی از این ساختمان‌ها خالی هستش و اون افراد و اون پرسنلی و اون نیروهای سرکوب به جاهای دیگه منتقل شدن، به مدارس، به بیمارستان‌ها، به دانشگاه‌ها و سالن‌های ورزشی که اطلاعاتی که به دست بیاد از موقعیت جدید اونها باعث میشه که حملات متوجه اون مکان‌ها بشه، مثل همین سالن ورزشی که دیروز مورد حمله قرار گرفته و خیلی باعث نگرانی هست، نگرانی از اینکه غیر نظامیان آسیب ببینن در این وسط این موضوع. ولی از نظر نظامی ما می‌بینیم که در جنوب عملیاتی که با نیروی دریایی ارتش شروع شد و سعی شد که ناوهای نیروی دریایی ارتش به ویژه ناوهایی که توان خارج شدن از بندر و شلیک موشک‌های ضد کشتی با برد متوسط بین 120 تا 300 کیلومتر ناوها میتونن موشک شلیک بکنن، از بین رفتن یا از کار افتادن. تعداد قابل توجهی از اونها به تدریج این ناوها تعدادشون بیشتر شده که ما دیدیم دیروز ناو کشتی تغییر یافته شهید باقری که از روش درون پرواز میکرده یا هواپیمای قابل کنترل از راه دور پرواز میکرده غرق شده و ناوچه‌های موشک انداز سپاه پاسداران که میشه گفت از نظر توان آتش پرقدرت‌ترین شناورهای بزرگ در بین سپاه و ارتش بودن هم دست کم یه نمونه از اونها غرق شده و به نظر میرسه که توجه کم کم داره میره به سمت اون زیر ساختار اصلی نیروی دریایی سپاه که اون قایق‌های تندرو، پایگاه‌های قایق‌های تندرو و اون تونل‌هایی که این قایق‌های تندرو رو اونجا نگهداری میکنن و مخفی میکنن و در صورت زمان نیاز به ساحل منتقل میکنن. چند نمونه از اونها بمباران شده و ما میتونیم انتظار داشته باشیم که در طی روزهای آینده فشار بیشتری روی این آتشبارهای ساحلی و اون تونل‌ها و مجموعه‌های تونل‌هایی که موشک‌های ساحل به دریا رو نگهداری میکنن، همونطور موشک‌های کروز مورد حمله قرار بگیره. ولی در این حال همه جا این تمرکز بمباران ها رو میشه همه جا دید، در استانهای غربی، شمال غربی و همچنین تک تک اون مراکز امنیتی مربوط به کلانتری ها، نیروی ویژه، یگان ویژه که در سرکوب دیمان نقش داشتن، به نظر میرسه که به صورت دست چین شده دارن مورد حمله قرار میگیرن، به خاطر اینکه تاثیر روانی که این اقدام میتونه روی مردم و اون زمانی که میتونن مردم به خیابونها برگردن رو تعیین میکنه، طبیعتا در کنار اهداف نظامی داره مورد حمله قرار میگیره. به نظر میرسه که واقعا اونطوری که گفته میشه جلوتر از برنامه دارن پیش میرن، ولی از طرف دیگه موشک‌های بالستیک ایران هم همچنان داره به سمت جنوب و به سمت اسرائیل شلیک میشه با تعداد خیلی کمتر، ولی اون موشک‌هایی هم که به هدفشون میرسه به نظر میرسه که تاثیر قابل توجه دارن. موشک‌هایی که بارشی هستن، سری قدر یا سری خرمشهر 4، هرچند که تصویر خیلی جالبی نشون میده در شب، ولی به نظر من کارایی چندانی نداره، به ویژه در مورد اهداف شهری. بیشتر اینا موشک‌هایی هستن که برای پایگاه هوایی میتونن تاثیرگذار باشن، ولی در منطقه شهری چندان تاثیرگذار نیستن.
آقای معماریان، آقای ندیمی هم اشاره کرد، مشخصه که هنوز در این لحظه که داریم صحبت میکنیم هرچند محدود ولی جمهوری اسلامی قدرت آتش داره خرابی‌هایی در بعضی کشورهای منطقه به بار میاره. خانم لویت کمی پیشتر گفته که ممکنه تا یک ماه و نیم 6 هفته طول بکشه این جنگ. آیا فکر میکنید که با توجه به میزان کاهشی که از حملات جمهوری اسلامی دیدیم و میزان بمبارانی که در تهران و شهرهای دیگر الان داره صورت میگیره، به شکلی خانم لویت یا دولت آمریکا دارن به مرگ میگیرن که به تبع ملت رضایت بدن و جمهوری اسلامی شاید خیلی کوتاه‌تر از این مدت یک ماه و نیم سقوط بکنه؟ بله، به هر حال تحلیل واشنگتن این هستش که در طی روزهای آینده اتفاقاتی خواهد افتاد، حملاتی انجام خواهد شد که نگه داشتن نیروهای سرکوب، نگه داشتن اون بوروکراسی دولتی امکان پذیر نخواهد بود و حکومت از هم میپاشه و بخش‌های بالایی حکومت، نظامی یا اداری، قادر نخواهند بود که با بخش‌های میانی و پایینی ارتباط برقرار بکنن و همین خودش باعث شکست بخش‌های مختلف بوروکراسی حکومت خواهد شد. در این حال این نگرانی هم وجود داره که یک قسمتی از این واکنش جمهوری اسلامی در خصوص پرتاب موشک و به هر حال کاهش پرتاب موشک‌ها یک بخشی از یک استراتژی نظامی باشه برای اینکه فکر بکنن برای اینکه جنگ طولانی‌تر بشه و در طی روزهای آینده یا هفته آینده بتونن که توان آتشی داشته باشن. یعنی مسئله که الان وجود داره این هستش که جمهوری اسلامی یعنی واقعا با ریاضیات دارن کار میکنن که آمریکا چقدر میتونه بزنه و نابود بکنه و جمهوری اسلامی چقدر موشک داره. ولی از نظر سیاسی و نظام اتفاقی داره میفته بسیار مهم هست، چون که اجماع بزرگی رو هم در سطح منطقه ایجاد کرده ایالات متحده و هم واکنش، یعنی کاری که خود جمهوری اسلامی طی روزهای گذشته انجام داده، یک اجماع سیاسی ایجاد کرده. هم اروپایی‌ها پیوستن به این حرکت آمریکا و اسرائیل و همین که آقای ترامپ در واقع با صحبت‌های زیادی که در طی روزهای گذشته با رسانه‌های آمریکایی کرد، یعنی در آقای ترامپ در 3 روز اول خیلی کم صحبت کردن در خصوص این حمله، ولی از طی 48 ساعت گذشته با رسانه‌های بسیار زیادی صحبت کردن و در خصوص بخش‌های مختلف این حمله از نظر سیاسی، از نظر آینده ایران، از نظر اینکه چه گزینه‌هایی مورد نظرشون هست، از نظر اینکه چه انتظاری از مقامات کنونی جمهوری اسلامی دارن، یا اینکه دیپلمات‌ها مثلا محل کارشون ترک بکنن یا اینکه نظامی سلاحشون زمین بذارن، به طور فعال حضور داشته در خصوص اینکه یک مسیر رو باز کنه، در خصوص اینکه ما ببینیم آمریکا میخواد چیکار بکنه. ولی در مجموع به نظر من امیدشون این هستش که به هر حال مقامات جمهوری اسلامی تسلیم بشن و اولین گزینه‌شون این هستش که تسلیم بشن و یک اجازه بدن که به هر حال تغییر تحول به یک نحوی پیش بره که باعث آشوب و ناامنی و به هر حال هرج و مرج در ایران نشه. ولی این چیزی هستش که به هر حال ما در طی روزهای گذشته ندیدیم که مقامات جمهوری اسلامی هیچ نشانی از این موضوع رو نشون بدن و همچنان اگه نگاه بکنیم مثلا خبرگزاری داخلی و صدا و سیما اینها، می‌بینیم که همچنان روایتی که از جنگ ارائه می‌کنن یک روایت کاملا متفاوتی است با اون چیزی که به هر حال ما از خارج از ایران نگاه می‌کنیم. آقای ندیم، به نظر میرسه که واقع بینانه نگاه بکنیم بالاخره در یک مقطعی، حالا یه روز، یک هفته، 10 روز، 2 هفته، یک ماه دیگر خواهد بود، توان موشکی و پهپادی جمهوری اسلامی یا کاملا متوقف میشه یا اینقدر ناچیز خواهد بود که دیگه ضربه معناداری به کشورهای اطراف نخواهد زد یا نمیتونه که بزنه. اما مرحله بعدی بعد به نظر میرسه با توجه به این مقاومتی که جمهوری اسلامی داره از خودش نشون میده، مقاومت شهری خواهد بود. چقدر به نظرتون اون مرحله پیچیده خواهد بود؟ آیا اصلا نقشه راهی دیده میشه در افق؟ بله، البته نقشه راهی فکر نمی کنم خیلی وجود داشته باشه، ولی میتونه پیچیده باشه اگر عناصری از رژیم تصمیم بگیرن که به مقاومت زمینی بپردازن. به هر حال همونطور که فهمیدین موشک‌ها به یک زمانی بالاخره تموم میشه و در نهایت آنچه که میمونه امیدوار هستن که در روی زمین بتونن با نیروهای به اصطلاح متجاوز مقابله بکنن و همون جنگ چریکی، جنگ پارتیزانی رو که در عراق نیروی قدس سپاه سالها کمک کرد به شیعیان که از بمب‌های کنار جاده‌ای حالا از درون‌ها استفاده بکنن. میشه گفت انتظار داشت که در این جنگ‌های شهری جدید درون جای
بمب‌های کنار جاده‌ای رو بگیره و در اون صورت میتونه مشکل زا باشه اگر مسئله گذار گیر یک درگیری شهری بیفته و افرادی در داخل رژیم از حالا اون عناصر خیلی متعصب در سپاه پاسداران یا بسیج تصمیم بگیرن که منافع شخصی، منافع ایدئولوژیک خودشون رو فدای منافع ملی کشور بکنن و همچنان به مقاومت ادامه بدن، در اون صورت میتونه شرایط رو پیچیده بکنه. ممنونم از هر دوی شما. امید معماریان، تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان از دیترویت، و فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن. ارتش اسرائیل میگه بیش از 60% از پرتابگرهای موشکی جمهوری اسلامی خنثی شدن. بر اساس این ارزیابی‌ها تعداد پرتابگرهای باقی مانده بین 100 تا 200 عدد تخمین زده میشه. بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل هم گفته ارتش این کشور به حملاتش به مراکز رهبری جمهوری اسلامی و همینطور به مواضع مختلف حزب الله در لبنان ادامه میده. همزمان تصاویر منتشر شده در تهران نشون میده عمده حملات بامداد تا عصر جمعه معطوف به مناطق مرکزی و شرق پایتخت بوده. در این حملات نهادهای دولتی و حکومتی از جمله حوالی محله پاستور و ساختمان مجلس خبرگان در مرکز تهران و دانشگاه افسری امام علی در شرق بار دیگه هدف حمله قرار گرفتند. دیگه زد. زوم کن وایسا. الان موجش میاد. زوم کن. بیشتر از این زوم به درد نمیخوره که. زوم بگیر. موجش الان میاد. شت. چیه؟ 5 صبح 5:30 15 اسفند جمعه میشه. بیت رهبری فکر میکنم بالای 20 موشک زد. بالای 20 فکر میکنم. روح الله رحیمپور، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی، به ما پیوسته. پیش از هر چیز آقای رحیمپور، خوشحالم که از اون سرگردانی که داشتید در سراسر جهان راحت شدید. میخوام اینو ازتون بپرسم که چه استراتژی به نظرتون الان جمهوری اسلامی پیش گرفته؟ چون از منظر هر ناظر بیرونی به نظر میرسه که راه خروجی وجود نداره. حجم بمباران اسرائیل و آمریکا بسیار زیاد است. توان موشکی و پهپادی جمهوری اسلامی به روشنی در حال کاهش. به نظر راه خروجی نیست. چرا همچنان دارن مقاومت میکنن؟ درود بر شما آقای فرزاد، همینطور بینندگان محترم. خیلی سپاسگزارم بابت ابراز لطف حضرت عالی و سایر دوستان بزرگوار. ببینید، چیزی که در منطق بقا برای جمهوری اسلامی قابل تعریف هست مقاومت تا لحظه آخره. اون در واقع استراتژی منطق بقا هست که خودش رو در شرایط کنونی نشون میده. یعنی به هر نحو ممکن تلاش میکنن تا نشون بدن که حاضر به مقاومت هستن، حاضر به تسلیم شدن نیستن. تلاش میکنن نشون بدن که امکان آسیب زدن دارن، حتی اگر لازم باشه آسیب هایی رو وارد میکنن که آینده خودشون رو به لحاظ سیاست خارجی به خطر میندازن. یعنی فرض کنید که اگر جمهوری اسلامی باقی هم بمونه، بایستی بعدها با حدود 10 تا کشور منطقه بر سر این که به اونها آسیب وارد کرده وارد صحبت بشه. مهم برای اونها اینه که نشون بدن که دارن مقاومت میکنن و اگر قرار باشه نابود بشن در وضعیت مقاومت نابود بشن. اساسا جمهوری اسلامی تسلیم رو بیش از خود نابودی ویرانگر میدونه. به این ترتیب تمام تلاشش رو میکنه تا در انهای مختلف این رو نشون بده. از یک طرف سعی
میکنه اگر توان نظامی آفندی داره اون رو نشون بده، حتی اگر با فلج جدی مثل همین وضعیتی که در مورد موشک‌ها و پهپادهاش قرار گرفته مواجه بشه. در وضعیت رسانه‌ای سعی میکنه همونطور که در رسانه‌های داخلی کشور خودشون رو پیروز میدان قلمداد میکنن. روایتشون از جنگ روایتی هست که آمریکا و اسرائیل شکست خوردند و اونها پیروز مطلق هستند. از علی خامنه‌ای به عنوان امام شهید یاد میکنن. این وجه رسانه‌ایشه. در وجه سیاسی هم مثلا با تشکیل شورای موقت رهبری یا اعلام این که همچنان در حال برگزاری جلسات خبرگان رهبری برای تعیین رهبر سوم هستند، دارن نشون میدن که وضعیت عادی رو میخوان دنبال بکنن. مجموعه اینها نشانه های یک راهبرده. اون راهبرد بر اساس این هست که تا آخرین لحظه مقاومت کنند و دست از این مقاومت بر ندارند، ولو اینکه منجر به ایجاد یک زمین سوخته چه در داخل کشور و حتی در کشورهای منطقه بشه. این اون چیزی که به دنبالش هستن. از دل این مقاومت یا در نهایت تصور میکنن که شاید با درصد کمی امریکایی ها و اسرائیلی ها دست بردارن از حمله، و یا اینکه به هر حال زیر حمله و در واقع جنگ کشته شدن و نابود شدن و این رو برای خودشون یک افتخار میدونن، اون چیزی که اون رو با عنوان جهاد حسینی ازش یاد میکنن. در نتیجه اونها هم میدونن که راه گریزی نیست. مسئله اینه که این نابودی و ویرانی و سرنگونی رو سعی میکنن به تعویق بندازن، بلکه از ستونی به ستون دیگه فرجی اتفاق بیفته. آیا میبینید در داخل خود نظام الان هیچ تکنوکراتی رو که بتونه در دقیقه 90 حکومت رو نجات بده یا با ترامپ مذاکره بکنه یا یک تغییر معنادار در قانون اساسی ایجاد بکنه، یا جمهوری اسلامی تا آخرین نفس به نظرتون مبارزه خواهد کرد و با خشونت و درگیری است که آخر فرو میپاشه؟ روی کاغذ گفتنش راحته فرداد، یعنی اینکه کسانی هستن که شاید روی کاغذ آدم تصور بکنه که اینها امکان این رو دارن، یا بر اثر القاءاتی که جریان‌های رسانه‌ای اطرافشون مثل اصلاح طلبان، مثل اعتدالگراها ایجاد کردن تصور بشه که اینها این امکان رو دارن. اما مسئله در روی فرد نیست. اساساً ساختار جمهوری اسلامی بنای این گونه‌ای نداره. یعنی حتی اگر کسی هم به فرض روی کاغذ این امکان رو داشته باشه که یک تغییر اساسی ایجاد بکنه، عقب نشینی از مواضع و اصول انجام بده، آرمانها رو به تعلیق بندازه و مسئله استکبار ستیزی رو به محاق ببره، حتی اگر روی کاغذ هم این اتفاق ممکن باشه، ساختار جمهوری اسلامی به گونه‌ای هست که چنین اتفاقی غیر ممکنه. ساختار حکمرانی در جمهوری اسلامی نه به لحاظ سخت افزاری و نه به لحاظ نرم افزاری بر این مبنا قرار نگرفته که استکبار ستیزی، اسرائیل ستیزی و اساساً اون چیزی که با خودشون به عنوان یک نیروی آخرالزمانی قلمداد میکنند به فراموشی سپرده بشه و کسی بتونه این رو تغییر بده. افرادی هم اگر چه از روی ترس یا از روی مصلحت حتی تصور این رو داشته باشن که میتونن چنین تغییر رو انجام بدن، 47 سال گذشته فرصت بسیار مناسبی داشتن که چنین کاری رو بکنن، اما نتونستن. یعنی در شرایط نرمال هم نتونستن انجام بدن. در شرایط جنگی طبیعتا این امکان وجود نخواهد داشت. من تصورم اینه نشونه های اون چیزی که الان جمهوری اسلامی از خودش داره نشون بروز میده این هست که میخوان تا جایی که ممکنه، یعنی تا سرحد مرگ بجنگند. اگر زیر جنگ کشته شدن بگن ما شهید شدیم، اگر از دل جنگ زنده بیرون آمدند هم که ادعای پیروزی و روایت پیروزی سر بدن. خب به حال زنده بیرون آمدن از این جنگ که احتمالش خیلی کمه و حدس میزنم که بالاخره همه آدمای جمهوری اسلامی هم که شهادت طلب نیستن، بعضیشون عافیت طلبن، فرزند دارن، همسر دارن، زندگی دارن، بیرون از ایران سرمایه گذاری دارن. آیا اون بخش تکنوکرات‌تر، اون بخشی که بالاخره یه ذره با واقعیت ارتباط ملموس‌تری داره، ممکنه بتونه در این لحظات حساس صداش شنیده بشه؟ اگر واقع بین باشیم میتونیم این رو بپذیریم که اونها دارن فشار میارن از طرق مختلف. آدم‌هایی مثلا حسن روحانی یا آدم‌های دیگه ممکنه که فشار بیارن، اما واقعیت اینه که اون چیزی که مثلا در تشکیل شورای موقت رهبری از خودشون نشون دادن، یعنی آوردن اعرافی به داخل اون شورا،
ایده هایی که ائمه جمعه همین امروز در نماز جمعه سراسر کشور داشتن مطرح میکردن، القای رسانه‌ای مبنی بر این که بتونن رهبر شدن مجتبی خامنه‌ای رو جا بندازن، همه اینها نشون میده که ساختار جمهوری اسلامی مقاومت بسیار زیادی در برابر اونها داره. به عبارت دیگه جمهوری اسلامی از یک طرف داره با امریکا و اسرائیل میجنگه و از طرف دیگه در برابر چنین خواسته هایی از داخل کشور که شاید بخش قابل توجهی از مردم کشور هم اون خواسته ها رو داشته باشن داره مقاومت میکنه. در واقع بینانه، در خوشبینانه ترین وضعیت و اگر واقع بین باشیم احتمالاً اینها دارن فشار میارن، ولی تأثیری که میتونن بگذارن واقعیت اینه که بسیار تأثیر پایینی هست. کشته شدن علی خامنه‌ای، وضعیت فعلی کشور نشون نمیده که ساختار قدرت، ائتلاف قدرت، اون چیزی که از دل بخش عمده روحانیت، سپاه و بیت رهبری برمیاد در برابر این خواسته ها بخواد نرمش بکنه. این که اونها میخوان یک چیزیه، این که ساختار حکومت در برابرش چه واکنشی نشون میده چیز دیگریه. من فکر نمی کنم حتی اگر اونها چنین خواسته و فشاری رو هم وارد بکنن ساختار چنین قابلیتی رو داشته باشه که بتونه چنین نرمشی رو ایجاد بکنه. در نتیجه خواسته اونها هر چند واقعی باشه ولی تاثیرگذار و ثمربخش نمیتونه باشه. آقای رحیم‌پور، فکر میکنید تحلیلگران ما، جامعه جهانی تا اندازه‌ای ارزیابی اشتباهی از رویکرد جمهوری اسلامی داشتن که واقعا اگر فشار حد اکثری باشه، اگر به پای جنگ بکشه اونها نرمش نشان خواهند داد، یا دست کم با زدن رهبر جمهوری اسلامی سیستم از هم خواهد پاشید؟ یعنی میزان انتحاری بودن حکومت رو فکر میکنید دست کم گرفته بودن؟ من با شما موافقم. من فکر میکنم بخشی از تحلیلگران، چه تحلیلگران ایرانی و چه خارجی، این تصور رو داشتن که با فشار حداکثری، بعد پالس‌های جنگ و حتی با کشته شدن رهبر سابق جمهوری اسلامی این امکان وجود داره که جمهوری اسلامی بلافاصله متلاشی بشه. در همون موقع هم بودند کسانی که صحبت از این می‌کردند که جمهوری اسلامی با لایه‌های پیچیده در ساختار تصمیم گیری و تصمیم سازی خودش در واقع شکل گرفته و اینطور نیست که صرفاً مثلا با حذف یک فرد بشه کل ساختار رو از بین برد. بدین ترتیب البته من فکر نمی کنم امریکایی‌ها چنین تصوری داشتن، اما در مورد تحلیلگران این تصور یا این خوشبینی وجود داشت که این میتونه کار رو تمام بکنه. بودند کسانی که صحبت میکردن از این که بایستی یک وضعیت زنجیره‌ای، وضعیت پیاپی مداوم و مستمر شکل بگیره تا نه تنها با حذف رهبر جمهوری اسلامی بلکه با اختلال در سامانه تصمیم گیری و با فلج کردن سیستمی که حکومت اون رو در واقع پیش میبره و با از بین بردن زنجیرهای اتصال اون لایه ها بشه جمهوری اسلامی رو سرنگون کرد. این کار یک شب و دو شب و سه شب نیست، کاریه که زمان بره، وضعیت رسانه‌ای لازم داره، جنگ مستمر نیاز داره و البته از درون کشور حمایت بخش کثیری از مردم رو هم نیاز داره که به همراه خودش داشته باشه. به این ترتیب اون تصور درستی نبوده و بایستی متوجه بود که استراتژی جنگی امریکا بر اساس اون البته شکل نگرفت و اتفاقا بر مبنای این شکل گرفت که بتونن فاز به فاز وضعیت‌های مختلف رو جلو ببرن. ممنونم از شما. روح الله رحیم‌پور، تحلیلگر سیاسی. خب فرصت کوتاهی داریم تا به خاورمیانه بریم. تصاویر زنده رو دارید می‌بینید از دوحه قطر، گزارش‌ها که از اونی که سامانه‌های دفاعی برای مقابله با تهدیدهای احتمالی در اونجا فعال شدن. از 3-4 ساعت پیش مقامات قطری چندین هشدار برای شهروندان صادر کردن، هرچند از شمار حملات جمهوری اسلامی در روزهای گذشته کاسته شده، اما همچنان هر از گاهی موشک‌ها و پهپادهای جمهوری اسلامی از حریم هوایی قطر عبور میکنه. میدونید که یکی از مهمترین پایگاه‌های آمریکا در منطقه همونجا در العدید در حومه دوحه قرار داره و برای همین هم چندین بار جمهوری اسلامی به مواضعی در قطر حمله کرده. در این دقایق گذشته منابع امنیتی عراقی هم گفتن که حملات هوایی مواضع نیروهای هشت شبی در
شمال بغداد رو هدف قرار داده. فعلا ولی همطور که می‌بینید آسمان دوحه در این لحظه در آرامش نسبی است، ولی هر از گاهی هشدارهای امنیتی صادر میشه و مقامات محلی از شهروندان میخوان که به پناهگاه‌ها برن. بریم در آن سوی خاورمیانه، در مدیترانه، تصاویر زنده رو ببینیم از تل‌آویو، جایی که سامانه‌های پدافند هوایی اسرائیل هم در حال رهگیری موشک‌ها و پرتابه‌هایی هستند که به سمت این شهر شلیک شدند. در روزهای اخیر آژیرهای هشدار در بخش‌هایی از تل‌آویو و مناطق اطراف به صدا درآمده. بارها شهروندان به پناهگاه رفتن، هرچند از تعداد اونها به نظر داره کم و کمتر میشه. مقامات اسرائیلی میگن سامانه‌های دفاع هوایی برای مقابله با تهدیدات هوایی فعال شدند و از ساکنان خواستن در پناهگاه‌ها یا مکان‌های امن باقی بمونن. احتمالاً تصویری رو در شبکه‌های اجتماعی دیدید که جمهوری اسلامی با یک موشک خرمشهر 4 اخیراً به اسرائیل حمله کرده که موشکی است با بمباران خوشه‌ای که بر اساس بسیار از توافقات بین‌المللی ممنوع هست استفاده از اون در جنگ، هرچند خود اسرائیل هم امضا کننده این توافق نیست. اسرائیل و جمهوری اسلامی یکی از معدود کشورهایی هستند که همچنان از این نوع سلاح‌ها استفاده می‌کنند. صدر اعظم آلمان میگه برلین و متحدان اروپاییش به شدت تلاش میکنن تا حاکمیت ایران حفظ بشه و از سناریویی شبیه سوریه جلوگیری کنند. به گفته فریدریش مرتز، آلمان با اهداف آمریکا و اسرائیل در مورد برنامه هسته‌ای و موشکی ایران و حمایت از تروریسم و نیروهای نیابتی هم نظره، اما فروپاشی کامل حکومت ایران باعث گسترش هرج و مرج میشه. آندریاس مینیش، نایب رئیس کمیته امور خارجه پارلمان اتریش از وین با ما. آقای مینیش، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. چقدر به نظرتون الان در اتحادیه اروپا همصدایی وجود داره در مورد رویکرد در مقابل جمهوری اسلامی، با توجه به اینکه بعضی از موشک‌های جمهوری اسلامی حالا به خاک اروپا هم رسیده، از جمله در پایگاه بریتانیایی‌ها در قبرس؟ درود بر شما. عصر شما بخیر. سپاسگزار هستم که این شانس رو به بنده دادید برای اینکه صحبت بکنم در مورد این موضوع با شما. به اعتقاد من فکر کنم چیزی که می‌بینید کاملا دیوانه‌وار است به طور مشخص، و به خصوص تمام اون لانچرها و موشک‌ها علیه تمام اون کشورها در جاهای مختلف که شما اشاره کردید، مثلا قبرس، شما به یونان و ترکیه، آذربایجان رو دیروز دیدیم. برای ما اینجا در اروپا سوالی باقی نمانده که این یک اقدام مجرمانه هست و بایستی متوقف بشود. ما یک چند هفته پیش با تحریم ها رو اعمال کردیم علیه سپاه پاسداران، نه فقط در پارلمان اتریش بلکه در پارلمان اروپا، و کاملا دیوانه‌وار است اتفاقی که داره میفته وقتی که شما شاهد این هستین که یک رژیم اسلامی تمام اعتبار خودش رو از دست داده، مشروعیت خودش رو از دست داده، وقتی که هزاران نفر از مردمان خودش رو کشت. ما در مورد بیش از 40,000 نفر صحبت میکنیم که کشته شدن و خب فکر میکنم که عدد و رقم ها بیشتر از اینها هست. نمیشه کلمه پیدا کرد که این جنایت ها رو توصیف کرد. اونها فقط یک کلمه هست و فقط میتونیم امیدوار باشیم که این رژیم پایانش رقم بخوره هرچه سریعتر. در مورد اینکه رژیم جمهوری اسلامی جنایتکار شهروندان خودش رو کشته و الان هم مشخصه که هیچ ممنوعیتی برای خودش نمیبینه که حتی کشورهای همسایه رو هم از قفقاز بگیرید تا خلیج فارس هدف قرار بده، شکی نیست. اما نگرانی های هم الان وجود داره، به خصوص در اروپا برای موج جدید مهاجران با توجه به تجربیات قبلی که در بعضی دیگر از کشورهای منطقه خاورمیانه وجود داشت. چقدر فکر میکنید که شباهت ها و تفاوت هایی بین ایران و منازعات دیگر در منطقه وجود داشته و داره، مثل عراق و افغانستان و سوریه؟ مسلماً اینجوری نیست. من باید بگم که این دقیقاً موقعیت متفاوتی هست. به اعتقاد من مردم ایران و ایرانی ها میدونن که این هرچه به زودی تموم میشه و این رژیم اسلامی ترور تمام میشه با حمایت اسرائیل و ایالات متحده و همینطور
با کشورهای اروپایی و این فکر میکنم که هم دلیل هست که مردم ایران خیلی شجاع هستند و اونها در خانه‌های خودشان میمانند و صبر میکنند برای لحظه مناسب و امیدوار هستیم که خیلی زود همه چیز درست خواهد شد. چقدر فکر میکنید که اروپا میتونه نقش بازی بکنه؟ میدونم کشور شما مثل سوئیس و بعضی کشورهای دیگر مداخله نظامی نمیکنه، کشوری بی‌طرف هست، ولی خب همه اروپایی ها اینطور نیستن. الان به شکلی فزاینده به نظر اروپایی ها کلافه هستن از رویکرد جمهوری اسلامی، مثل فرانسوی ها، مثل آلمانی ها. آیا میبینید فضایی رو که اروپا نقشی پررنگتر و فعالتر بازی بکنه در این نزاع؟ من فکر میکنم تمام کشورها در اروپا همه نگران و ناراحت هستند از چیزی که جمهوری اسلامی انجام داده، نه فقط برای این چند روز گذشته، بلکه ما باید برگردیم به عقب‌تر، به 47 سال گذشته برای و تاریخ ترور و گروگانگیری و همینطور تامین مالی تروریست ها و همینطور مسئله نیابتی ها و عمل تروریست در سطح جهان. و الان من خیلی خوشحال هستم که می‌بینم که صدراعظم مرتز، آقای مرتز بالاخره اشاره میکنه به تمام اون واقعیت های مجرمانه و جنایتکارانه و همه ما که ما هممون تحریم کردیم این رژیم اسلامی رو و بایستی سعی بکنیم و حمایت بکنیم از مردم شجاع ایران برای اینکه این حس همبستگی رو به اونها منتقل بکنیم و که اونها متوجه بشن که تنها نیستن و ما در کنار اونها ایستادیم. ممنونم از شما. آندریاس مینیش، نایب رئیس کمیته امور خارجه پارلمان اتریش از وین با ما. شاهزاده رضا پهلوی ساعتی پیش در پیامی به کشورهای همسایه ایران نقض حاکمیت این کشورها توسط جمهوری اسلامی رو محکوم کرد و گفت ایستادن در کنار مردم ایران یک انتخاب راهبردی برای کشورهای منطقه است. او با اشاره به اعتراضات مردم ایران گفت ایرانیان بهای سنگینی برای رسیدن به این نقطه پرداختند. The Islamic Republic has launched missiles at the United Arab Emirates. جمهوری اسلامی موشک‌هایی به امارات متحده عربی، بحرین، قطر، کویت، عمان، اردن، عراق و عربستان سعودی شلیک کرده. این رژیم همسایگان عرب ما را هدف قرار می‌دهد. نقض حاکمیت ملی آنها غیر قابل قبول است و ما آن را محکوم می‌کنیم. اما این امر تازه‌ای نیست. ماهیت جمهوری اسلامی همیشه همین بوده و به همین دلیل است که باید پایان یابد. نزدیک به 5 دهه است که این رژیم تروریستی در سراسر منطقه ما هرج و مرج و خونریزی به پا کرده است. از اسد حمایت کرد و سوریه را به گورستانی بدل ساخت. حزب الله را ایجاد کرد، دولتی در درون دولت در لبنان. حوثی ها را مسلح کرد تا شبه جزیره عربستان را بی‌ثبات کند. در عراق شبه نظامی ها را تقویت کرد که حاکمیت عراق را تضعیف کند. به مراکز اقتصادی پادشاهی عربستان سعودی و امارات متحده عربی حمله کرد. هیچ یک از اینها هرگز خواست ملت ایران نبوده است، بلکه خواست رژیمی بوده که کشور ما را اشغال کرده است. با این حال اکنون صحنه به طور بنیادین تغییر کرده است. اسد رفته است، حزب الله به شدت تضعیف شده، برنامه هسته نظامی رژیم عقب رانده شده است، اقتصاد آن در سقوط آزاد قرار دارد. ستون‌های سیاسی تهاجمی این رژیم در حال فروپاشی است. مردم ایران بهای رسیدن به این نقطه را با خون خود پرداختند. رژیم تنها در 2 روز 10,000 تن از هم‌میهنان من را قتل عام کرد، اما نتوانست ملت را در هم بشکند. در عوض این خود رژیم است که در حال فروپاشی است. امروز تاریخ ظرفیت آینده ما را به ما یادآوری می‌کند. پیش از انقلاب 57 ایران با رهبران عرب همکاری نزدیک داشت. از ملک فیصل تا شیخ زاید، از ملک حسین تا رئیس جمهور سادات. در عمان پدرم به سلطان قابوس کمک کرد تا از کشورش در برابر شورش دفاع کند.
آن زمان ما شرکای واقعی بودیم، دوباره نیز شریک واقعی خواهیم شد. مردم ایران از من خواستند که پس از رفتن این رژیم رهبری دوران گذار را به عهده بگیرم. من این مسئولیت را پذیرفتم. بخشی از مأموریت بزرگی که آنها به من سپردند، بازگرداندن کشورمان و روابط خارجیمان به وضعیت عادی است. من دقیقاً همین کار را خواهم کرد. تعهد من این است که این گذار به گونه‌ای منظم انجام شود، کشور به ثبات برسد و ایرانیان آینده خود را از طریق صندوق رأی تعیین کنند. ما اشتباهاتی که در برخی کشورهای دیگر در دوره گذار رخ داد تکرار نخواهیم کرد. از سناریوهایی چون بعثی زدایی پرهیز خواهیم کرد و تا حد امکان بسیاری از کارمندان دولت و کارکنان خدمات عمومی را در روند انتقال حفظ خواهیم کرد. ایرانیان با پرداخت بهای بسیار سنگین انتخاب خود را کردند. اکنون از دوستانمان در جهان عرب می‌خواهیم که به ما بپیوندند و برای به رسمیت شناختن و تعامل به دولت انتقالی ما آماده شوند. ما کشورمان را نه برای توسعه طلبی بلکه برای خدمت به مردم ایران بازسازی خواهیم کرد. روابط دیپلماتیک خود را نه بر پایه صدور ایدئولوژی بلکه بر اساس احترام متقابل و منافع مشترک بنا خواهیم کرد. ما دوباره در اقتصاد منطقه‌ای و جهانی ادغام خواهیم شد تا رفاه شهروندان همه کشورهای ما افزایش یابد. ایستادن در کنار مردم ایران یک کار خیریه نیست، بلکه سرمایه‌گذاری راهبردی برای تبدیل منطقه ما به یکی از باثبات‌ترین، امن‌ترین و شکوفاترین مناطق جهان است. ما با هم می‌توانیم خاورمیانه‌ای بسازیم که فرزندانمان بابت به ارث بردن آن افتخار کنند. در این مسیر تازه با ما همراه شوید. محسن بنایی، پژوهشگر تاریخ ایران و اسلام، میگه این پیام شاهزاده چشماندازی از روابط دوستانه ایران با کشورهای همسایه بعد از سرنگونی جمهوری اسلامی رو ترسیم میکنه. کشورهای عربی که الان در پیرامون ما هستن و رهبران این کشورها شاید هیچ خاطره‌ای یا هیچ اطلاعاتی، هیچ رابطه مستقیمی با اون چه که قبل از انقلاب اسلامی در ایران بود نداشته باشند و برای همین یک مسئله معروف لاتینی هستش که میگه من از دشمنی که میشناسمش کمتر میترسم تا دوستی که نمیشناسمش. و در اینجا اتفاقا این شکاف رو شاهزاده رضا پهلوی با هوشمندی به نظر من دارن پر میکنن که بگن ما دوست شما هستیم و ما میخوایم که شما ما رو بشناسیم، ما میخوایم که شما بدونید در گذشته در اینجا چه بوده، شما نباید فراموش بکنیم. ایران بهترین روابط رو با همسایگانش داشت. ایران در مسئله عمان و اون شورش مارکسیست ها در ظفار نقش ویژه‌ای بازی کرد برای نگاهبانی از اون کشور. ایران در مناقشات اسرائیل و فلسطین و به طور کلی عرب ها نقش عمده‌ای بازی کرد. امروزه میدونیم بعد از سفر شاهزاده رضا پهلوی به اسرائیل که حتی میشه به نوعی شاهنشاه محمد رضا پهلوی رو به نوعی معمار قرارداد 1975 و قرارداد کمپ دیوید بین اسرائیل و مصر دونست. همینطور دیدیم که این روابط به قدری خوب بود که کشورهایی که از پادشاه فقید میزبانی کردند، یکیشون مراکش بود، یک کشور عربی، و در نهایت هم این مصر بود که ایشون رو پناه داد. بنابراین اینها باید یادآوری بشه و همسایگان ما بدونند که ایران آینده ایرانی است که با اونها به طرف اونها دست دوستی رو دراز خواهد کرد. و نکته آخر این که ما نباید فراموش بکنیم اسرائیل متحد استراتژیک ماست. اسرائیل کشوری که ما در آینده گسترده‌ترین روابط رو باهاش خواهیم داشت، ولی عرب‌ها، کشورهای عربی همسایگان دیوار به دیوار ما هستند و ما باید در هماهنگی با اینها و همراهی با اینها میتونیم بهترین نتایج رو در همکاری‌های دوستانه و چه منطقه‌ای و چه فرامنطقه‌ای، به ویژه در مسئله نفت، چه به ویژه در مسئله خلیج فارس و نقش اون در اقتصاد جهانی بگیریم. و این نکته بسیار بسیار مهمه که شاهزاده رضا پهلوی از الان دست دوستی رو به طرف این کشورها دراز کردن. خب آرام آرام میرسیم به پایان این برنامه 24، اما قبل از خداحافظی میخوام تصاویر زنده رو از بیروت بهتون نشون بدم که همچنان شاهد بمباران‌های اسرائیل هست و دودی ناشی از حملات هوایی به منطقه زاهیه در حومه جنوبی این شهر دوباره به هوا خواسته. این حملات از صبح جمعه دوباره آغاز شده، زمانی که ارتش اسرائیل اعلام کرد عملیات علیه آنچه زیر ساخت‌های حزب الله در حومه جنوبی بیروت توصیف کرده شروع شده. رسانه‌ها گزارش دادند که دست کم 6 بار فقط در صبح جمعه منطقه زاهیه در حومه جنوبی بیروت
هدف قرار گرفت. ارتش اسرائیل میگه از آغاز عملیات تا به حال 26 موج حمله علیه زیرساخت‌های حزب الله انجام داده. برنامه رو با همین تصاویر زنده از جنوب بیروت به پایان میبریم.